سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم جور صحتمند باشین. امروز در مورد ملاریا صحبت میکنیم و در این ویدیو ما شما اپیدمیولوژی ملاریا را، پاتوفیزیولوژی و تشخیص ملاریا را مورد بحث و ملاحظه قرار میدیم. خب در ارتباط اپیدمیولوژی میفهمیم که ملاریا توسط یک پشه که به نام انوفیل مشهور است انتقال پیدا میکنه و به دو شکل میتونه باشه، یکی به شکل مزمن، یکی هم به شکل حاد. و شکل حادش بیشتر معمول است و میتونه شکل مزمن هم وجود داشته باشه. و در ارتباط اپیدمیولوژی از باید گفت که سالانه 198 میلیون واقعیت ملاریا در تمام دنیا وجود داره یا با وجود میه و از این جمله 584 هزار واقع فوتی می داشته باشیم که اکثریتش اطفال زیر 5 سال تشکیل میده. به صورت عمومی همین پارازیت پلازمودیم به 5 شکل می باشه که 4 شکل از این در مناطق استوایی بیشتر رخ میده که از جمله پلازمودیم اوول، ویواکس، ملاریا و فلسیپارم است. و نولسی نوع پنجمش است که نوع کشف شده و شکل شدید مریض میتونه با وجود بیاره که اکثرا در مناطق جنوب شرق آسیا دیده میشه. و ملاریا در تمام سنین، چی از طبقه ذکور و چی از طبقه اوناس، به طور یکسان اشخاص و افراد مصاب میسازه. پاتوفیزیولوژیش یا ای که چطور پلازمودیم می پارازیت پلازمودیم یا ملاریا باشه یا انواع مختلفش چطور مریضی را ایجاد میکنه، این رو به نام پاتوفیزیولوژی یاد میکنن. و او قسم است که بعد از یک ملاریا داخل حجرات RBC یا حجرات سرخ خون شد، یک تعداد پروتئین های اونجا هست اونا رو هضم میکنه و دوم کار که میکنه غشای حجرات RBC را تغییر میاره که خود باعث شکننده شدن حجرات سرخ خون میشه و هیمولیز به وجود میاره. و در ضمنش همین تغییرات جدار یا غشای حجروی سبب میشه تا حجرات داخل طحال هم بسیار سریع تخریب شوند و کمخونی را ایجاد بکنه و از باعث از همین تجزیه و هیمولیز کرویات سرخ خون سایتوکین ها آزاد میشه و این سبب میشه که تومور نکروز فاکتور الفا را از حجرات دفاعی مخصوصا از ماکروفاژ و لیکوسیت ها آزاد بسازه و این خودش باعث تظاهرات سیستمیک و تب پیش مریض میشه. و در صورت پلازمودیم فلسیپارم حجرات سرخ خون یا RBC ها یک چسبندگی یا ویزیکوزیتی زیادتر پیششان ایجاد میشه که حجرات سرخ خون مثل که شما میبینید خود این تصویر هم حجرات جمع میشن و یکی به دیگه پیوست میشن و بالاخره انسداد در شریان به وجود میاره یا در جریان خون انسداد به وجود میاره و به ناحیه که خون رسانی میکنه شریان اونجا رو به اسکیمی مواجه میسازه. به ارتباط تشخیصش باید گفت که توسط تاریخچه و معاینات فیزیکی و تست های لابراتوری خیلی ارزشمند است و در ضمن تشخیص تفریقی ملاریا هم مورد بحث قرار میدیم. ابتدا از تاریخچه شروع میکنیم که در تاریخچه پیش مریض میشه تب و بیحالی، درد عضلات، لرزه، سردردی، تهوع، اسپلینومیگالی یا بزرگ شدن طحال به خاطر امو که حجرات سرخ خون تجمع میکنه و لیز میشه. به خاطر از اون هم بعد از سیر از مریضی یک اسپلینومیگالی ایجاد میشه، مخصوصا در شکل ملاریای مزمن. هایپرتنشن میتونه موجود بوده باشه اگر انیمیا از خاطر لیز شدن حجرات سرخ خون و ترومبوسایتوپنیا هم به می شکل، چون همین حجرات سرخ خون که به هم متصل میشدن روسیتنگ به وجود میاردن یا چسبندگیشان زیاد میشد، در اینجا پلتلیت ها هم نقش داره که اینا رو به هم دیگر متصل میسازه. به خاطر پلتلیت زیاد اونجا هم مصرف میشه و ترومبوسایتوپنیا به وجود میاد. جاندیس یا یرقان یا زردی هم یکی از علائمی هست که پیش مریضا ایجاد میشه، پیش مریضای ملاریا و به شکل استفراغ و اسهالات هم میتونه پیش مریض علائم بده که این مشابه به گاسترونتریت هم میتونه باشه. در معاینات فیزیکی چیزی که بسیار مهم است که همیشه مشهود است یا میتونیم پیدا بکنیم یا متبارز است او ابدومینال اگزم است که در او میشه هپاتومیگالی، اسپلینومیگالی میشه پیش مریضای ملاریا متبارز باشه. و دیگه علائم فیزیکی که میتونه موجود باشه ولی زیاد اختصاصی نیستن مثل تاکیکاردیا، تاکیپنیا، جاندیس، اینا میتونه پیش مریض موجود باشه. تب، خستگی و همچنان در صورتی که اگر ملاریا از نوع
سربرال ملاریا که معمولا توسط پلازمودیوم فالسیپارم ایجاد میشه با وجود بیاید پیش مریض اتاکسیا یا بی‌نظمی یا عدم کوردینیشن یا هماهنگی حرکات پیش مریض با وجود میاد، تریمور یا رعشه با وجود میاد، کنفیوژن یا گیچی پیش مریض میشه ایجاد شد و افزیا یا اختلال در گفتار پیش مریض میتونه پیدا شد. کنشیاس مریض یا شعور مریض بر هم میخوره که سیجر و اختلاج هم میتونه بر مریض ظهور بکنه و سایکوزس که حالت روانی مریض خراب میشه، از واقعیت دور میمونه و درست واقعیت رو تثبیت کردن نمیتونه، مثلا به هذیانات شروع میکنه و حالت روانی مریض خراب میشه. و چیز دیگه که میتونیم دریافت بکنیم بلک واتر فیور است که از باعث همولیز آربیسی هست. حجرات سرخ خون وقتی که لیز میشن از طریق ادرار اینا طرح میشه و رنگ ادرار تغییر میده، به شکل سیاه رنگ ظاهر میشه، هم به خاطر هم آربیسی هست و در ضمن هموگلوبین یوریا هم میتونه این رنگ ایجاد بکنه و در جلد پیش مریض چون مریض کم خون میشه یک پیلنس یا رنگ پریدگی پیش مریض. و تست های لابراتواری که پیش از این مریضای ملاریا زیاد مهم است. اول امو سلاید است که یا اسمیر ملاریا باید گرفته شود. سلاید های تن سمیر هر دوی زیاد مهم است و به اهداف مختلف استفاده میشه. مثلا در صورتی که از مریض خون گرفته میشه و توسط طریقه گیمزا رنگ آمیزی میشه و اوج ما میشه که در تکسمیر نوعیت پلازمودیوم تثبیت بکنیم و در صورتی که فیصدی اشغال آربیسی ها توسط همین پلازمودیوم مطرح باشه از تنسمیر استفاده میشه که مهم است. یعنی تنسمیر بر ما نشان میده که به کدام فیصدی حجرات سرخ خون همین پلازمودیوم داخلش هست و چقدر از حجرات آربیسی را معروف ساخته. و در صورتی که اگر سلاید مریض منفی میایه، بار اول باید دور ما منفی قبول نکنیم، باید تست تکرار بکنیم. در ظرف 12 الی 24 ساعت اول 3 مرتبه می تست تکرار بکنیم. در صورتی که اگر 3 مرتبه به شکل متواتر منفی آمد، باز میشه که ما این تست منفی قبول بکنیم، بگوییم که مریض ملاریا نیست. و تست دیگه که میشه تشخیص شود ملاریا توسط شو رپید انتیجن تست است که بسیار سریع انجام میشه، وقت کم هم میگیره و در یک مشکل وجود داره که نتایجش زیاد دقیق نیست، فالس پوزیتیو زیاد داره و دومی که نوعیت ملاریا رو بر ما دقیق نمیتونه تثبیت بکنه. و تست دیگه که ما میتونیم استفاده بکنیم PCR است، به خاطر تثبیت نوعیت ملاریا بسیار زیاد کمک میکنه و زیاد دقیق است. و معاینات دیگه که بر مریض ملاریا ضرور است و ما رو به تشخیص کمک میکنه، مریض وقت خونش معاینه میکنیم، LDH سویه LDH بلند میره که یک انزایم است که به نام لکتات دیهایدروژناز زیاد میشه و از تخریب حجرات سرخ خون به وجود میاد که پلازمودیوم ملاریا باعث تخریب از این حجرات میشه و می انزایم هم داخل دوران خون بلند میره. و سویه بیلیروبین هم داخل دوران خون پیش مریضای ملاریا بلند میره. سویه LFT انزایم های کبدی هم بلند میره و در CBC پیش مریض یک لوکوپینیا و ترومبوسایتوپینیا پیدا میشه و همچنان انیمیا میتونه موجود باشه و هایپوگلایسیمیا هم یکی از دریافت‌های لابراتواری مریض ملاریا است که این هایپوگلایسیمیا معمولا یا بعضا کمتر از 40 میلی گرم فی دیسیلیتر هم بوده میتونه که علتش همی که کبد معروف است و گلوکوز نمیتونه تولید بکنه، در ضمنش خود پشه مقدار گلوکوز مریض به مصرف میرسانه و خاطر پیش مریض هایپوگلایسیمیا پیدا میشه. و بعضا یک یورین اگزم هم پیش مریض لازم است که انجام شده. یورین اگزم ما متوقع هستیم پیش مریض ملاریا که البومین یوریا و هموگلوبین یوریا یا بیلیروبین یوریا پیش مریض میتونه موجود باشه. و در ضمن در صورت که مریض از نوع سربرال ملاریا باشه، قبل از اینکه به مریض ما LP بکنیم و CSF انالایز انجام بدیم، باید یک معاینه CT اسکن هم ضرور است که باید انجام شود. و تشخیص تفریقی ملاریا معمولا با تمامی انتاناتی که او تب ایجاد میکنه باید تشخیص تفریقی صورت بگیره. از جمله مثلا ویروس هاست، گاستروانتریتس، تایفوید فیور است، باکتریمیا، بیماری های ریکتسیایی است، مایکوباکتریا و آبسه. تمام از اینا میتونه لایحه مشابه ملاریا را ایجاد بکنه، به او خاطر باید تشخیص تفریقی صورت بگیره. و سرطان ها مثلا لیمفوما، لیوکمیا ها
که از جمله اختلالات خونی یا هماتولوژیک هستند باید تشخیص تفریقی شود که در این هر دو حالت سرطان‌های خون است. یکش از لیمفوسیت‌ها داخل دوران خون زیاد میشه و دیگه منشأش مقاطعات لیمفاوی است. لیمفوما و لوکیمیا از مخ و عظم حجرات سفید خون تولیدش بسیار زیاد میشه ولی فعالیت نرمال خود انجام داده نمیتونن. اما لوحه مشابه به ملاریا را ایجاد میکنه، مخصوصا اسپلینومیگالی پیش مریض می باشه و تب خفیف یا تب هم می داشته باشه، جاندردی و کسالت و لوحه مشابه به ملاریا رو به خود میگیره. به اون خاطر باید همراه ملاریا تشخیص تفریقی شود. و ملاریای شدید ممکن است شبیه هپاتیت، سینه و بغل، سکته مغزی یا سپسیس به نظر برسه. در صورتی که ملاریا کامپلیکیت شود، مخصوصا سربرال ملاریا میتونه استروک هم ایجاد شود و سپسیس هم خودش میتونه ایجاد شود. ولی اگر ملاریا نباشم، خود استروک و سپسیس هم با ملاریا باید تشخیص تفریقی شود، به خاطر که در استروک و در سپسیس لوحه مشابه ملاریا ایجاد میشه. مثلا در استروک هم سردردی پیش مریض می باشه و حالت شعوری مریض خراب میشه. مثلا در سپسیس مریض تاکیکاردیا و تاکیپنیک می باشه، تب می داشته باشه، به خاطر باید همراه ملاریا تشخیص تفریقیش صورت بگیره. خب تشکر از توجهتان و دوستان عزیز، اگر ویدیو براتون مفید بوده باشه همراه دوستانتان میتونین شریک بکنین.